یهویی رفتم تو اون کوچه‌ای که بچه بودم. عزیز دردونه و شنگول توی خونه بودم. مثل یه ترنشگوی گوکو میکردم دور کرد. بیبیم قلیون میکشید، خوابالو و همچین تو چرت. ننومم کلمپه میپخت با عمم ور میموناش. آقام آب میداد گلاره با آب حوض و آبهاش. فرشا کرمونی بود و پته و مبل قالی بود. هوای صفه با یه پنکه طلایی عالی بود. قوتوت و قهوه‌دون و مفشوی پپرمه بود. کماجدون اوماچو گوشه سفره ترمه بود. دوره ترشی کنارش یه سبو آب و خنک. ورتی ظرفی کماچی پخته بودن لک و پک. کاسه همسایگی یهو اوورد آذر خانوم. قاطق گوش بود تو سینی با 2 تا نون گندم. زنموم